سلام دوستان، امیدوارم که سر حال خندون باشید. من علی هستم از گروه طراحی آرچیورد و امروز میخوام توی این ویدیو بهتون آموزش بدم که چطور به کمک نرم افزار فتوشاپ یه همچین افکت متنی زیبا و جذابی برای یک کلمه یا عبارت کوتاه ایجاد کنید. با من همراه باشید که توی این ویدیو با هم دیگه این آموزش رو تمرین کنیم. بریم نریم. خب بریم سراغ آموزش. شاید به قیافش بیاد که پیچیده است یا سخته و اینا، اما اصلا نگران نباشید. راهکار ساختن یه همچین افکتی روی متن خیلی ساده و راحته. اول از همه مثل همیشه یه سند فتوشاپی بسازید. اندازش فرقی نمیکنه. من معمولا برای همچین کاری با اندازه 1080 در 1080 پیکسل و با رزولوشن 72 و مود RGB کار میکنم، برای اینکه رزولوشن 72 و مود RGB برای اینکه میخوام توی فضای دیجیتال روی مانیتور و اینا کاربرد داشته باشه. بنابراین با این تنظیمات ایجاد میکنم. کریت رو میزنم، ابزار تکست رو برمیدارم و اون تکستی که میخوام بالا متنی که دلم میخواد با اون فونتی که دوست دارم ایجاد میکنم. مثلا من اینجا میزنم یوتیوب، یه ذره اندازش هم درشتر میکنم. فکر کنم اگه با حرفای بزرگ می نوشتم بهتر بود. میام با حرفای بزرگ می نویسم و یه ذره هم جابجاش میکنم بیاد وسط. اندازش میتونه یکم کوچیک‌تر بشه. کنترل تی رو میزنم از گوشه یا با آلت و نگه داشتن آلت از گوشه درگش میکنم. اندازش اینجوری بهتره. یه مقداری هم کلا فاصلش لیدینگش میتونه بیشتر باشه. اندازه لیدینگ حالا اون فاصله کلی رو میذارم روی 50. به نظر میاد خوب باشه. توی پستای اینستاگرام هم چند تا پالت رنگی جذاب معرفی کردم. یکیشون که جالبم هست این پالته. فکر کنم بشه با این پالت ترکیب خوبی ساخت. اول از همه میام اون متن رو با یکی از این رنگا می نویسم. این متن رو انتخاب میکنم، میارم فتوشاپم و این گوشه رنگش رو میام اینجا یک کلیک میکنم، درگ میکنم به سمت یکی از این رنگا. حالا میتونه این قهوه‌ای روشن تر باشه، انتخابش میکنم. میام اینجا یک کلیک میکنم و درگ میکنم روی این قهوه‌ای روشن. اوکی رو میزنم. خب این رنگ اوکیه. یه دبل کلیک میکنم روی این قسمت خالی لایه. روی اسمش نیاد کلیک کنید، چون وقتی اینجا کلیک میکنید اسمش فعال میشه برای تغییر دادن اسم لایه. اینجا یه دبل کلیک بکنید و یه دونه استروک فعال کنید براش. این استروک اینجا که بیاد رنگش رو اینجا بذاریدش رو حالت، حالا به نظر من بذارید رو کالر، ولی میتونید رو گرادیانت و حالتهای دیگه هم بذارید. این کالر رو باز من میزنم اینجا کلیک میکنم، میام روی، میتونم فتوشاپ رو بیارم رو گوشه، میارم یه ذره جابجا کنم، این وسط کلیک میکنم، میام روی یکی از این رنگ ها، مثلا این رنگ آبی روشنه رو انتخاب میکنم. خب اوکی. یه دونه استروک با اندازه دلخواه بهش دادم. دوباره دبل کلیک میکنم یا میتونید تو همون حالت بمونید. شما معمولا اینجوریه که شما یه دونه استروک بیشتر ندارید، یه دونه حالت استروک بیشتر ندارید. برای اینکه بیشتر، یعنی بیش از یه دونه استروک 2 تا 3 تا اضافه کنید، به علاوه رو میزنید، یه استروک دیگه اینجا اضافه میشه. این استروک پایینیه رو یه مقداری اندازه‌شو بیشتر میکنید، مثلا میذاریمش رو 12 و رنگش هم میایم اینجا. اینو من میارم گوشه. حالا اینجا رنگ رو میگیرم، میتونم فتوشاپ رو بیارم رو گوشه، رنگ رو از این وسط میگیرم، میام این آبی تیره تر رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. خب باز میتونم
یه به علاوه دوباره روی این استروک بزنم، یه استروک دیگه ایجاد بشه. اون استروک زیریه رو دوباره یه مقدار اندازش رو بیشتر میکنم، مثلا تا 18 16 17 18 مقدار از زیریه بیشتر معلوم بشه. رنگش هم باز میذارم یه رنگ دیگه، مثلا این وسط کلیک میکنم، اینو دوباره فتوشاپ رو بیارم این گوشه، این وسط کلیک میکنم میکشم روی این قهوه‌ای تیره تر، یا میتونم باز بذارمش روی مثلا اون آبی روشن، دیگه بستگی به خودتون داره، یا یه آبی تیره تر. باید چک کنید ببینید چی بیشتر بهش میخوره. به نظرم اون آبی روشنه بهتر بود. اوکی رو میزنم و اینجا. خب میتونم رنگ دیگه هم انتخاب کنم، باز حالا بستگی به خودتون داره. 3 تا استروک ایجاد کردم، یه دونه هم دراپ شادو میندازم. دراپ شادو میتونید حالت سرمه‌ای تیره بندازید، یه زاویه 45 درجه بهش میدم، یه دیستانسی حدود 15، اسپرد حدود 10 و یه سایزی حدود 30 بهش میدم. یه مقداری این سایش ملایم این گوشه پیدا بشه. اوکی رو میزنم. تا اینجا کلیت شکل ساخته شد. یه کنترل تی میزنم برای اینکه شکلش حالت خوابیده روی زمین یا روی یه سطحی در بیاد. این کنترل تی رو که زدم یه مقدار زاویه بهش میدم، کنترلم نگه میدارم، میام از این خط بالایی یکم بالاتر، حدودا اینجا موس سفید میشه، یه فلش دو طرفه هم ایجاد میشه. اینو میتونم بیارم به این شکل، اینجاها حدودا یه فرم این شکلی بهش بدم، بعدم جابجاش میکنم حدودا بیاد وسط. خب یه راست کلیک میکنم تو این قسمت افکت، از انتهای لیست قسمت create layers رو میزنم. یه دونه نوتیفیکیشن هم برای من اومد که صداش اینجا اومد، شما به بزرگی خودتون ببخشید. خیلی شلوغ میکنن اینجا، ولی خب برگشتیم. خب اوکی رو میزنم. تمام این افکت ها یا استایل ها تبدیل میشن به چی؟ یه سری لایه. یعنی این تک تک اینا تبدیل شدن به یه سری لایه. چیکار میکنیم؟ از بالا شروع میکنیم با فلش، اینا رو یه مقدار با فلش های رو کیبوردمون یه چند تا فلش پایین و راست میزنم. برای دومی هم باز همینطور، چند تا فلش پایین، چند تا فلش راست، و باز برای آخری هم باز همینطور، یه چند تا فلش پایین و چند تا فلش راست، جابجا میشن به سمت پایین و راست. برای اون شادو و سایم میتونید یه مقدار دورتر هم در نظرش بگیرید. حتی من با فلش های روی کیبورد بالا پایین جابجاش میکنم تا به اون مقدار دلخواهم برسم. اوکی، کلش رو میتونید حالا انتخاب کنید و تبدیلش کنید به اسمارت آبجکت و خیلی راحت جابجاش کنید. کل آموزشی که میخواستم بدم همین بود. امیدوارم که دوست داشته باشیدش. اگه سوالی چیزی داشتید میتونید تو کامنت ازم بپرسید. اگه آموزش خاصی باشه تو کامنت بهم بگید که بتونم براتون آموزششو بذارم، و اینکه اگه بلد باشم حتما در حد توانم سعی میکنم براتون آموزششو بذارم. امیدوارم که دوست داشته باشید، و اگه دوست داشتید دیگه خودتون حتما بلدید از اون دکمه های پایین سابسکرایب و نمیدونم لایک و کامنت و اینجور چیزا استفاده کنید برای اینکه حمایت کنید. دمتون گرم. ممنون از شما. خدا رو شما رو به خداوند ممنون.